سلام دوستان، خیلی خوش اومدین به کانال خودتون. من ارتباط هستم. اومدیم با بازی توتال و تری کینگدامز. دوستان باید قبل از اینکه بخوام کمپین رو استارت بزنم باید راجع به این المان ها بهتون توضیح بدم. ببینید اصلا چه اینجا که فصل و سال رو نوشته شده، بعد و همینطور زیرش ترن نوشته شده، ترن یکی. اینجا هم درآمد اون رو نوشته شده که از چه چیزایی درآمد به دست میاریم و اینکه چقدر خرج داریم به خاطر حقوق افسرا یا به خاطر ارتشمون. و از اون طرف که می‌بینید 1617 تا پول توی ترن بعد به دستمون میرسه. اینم غذا و همینطور منابعی که داریم، ریسورس هام، حالا از ماهی، برنج، اسب، حالا هر چیزی که دم دستمون هست. اینجا هم راجع به سامورای فکشنمونه که الان مثلا ما نوبلیم و بعد درجات بالاتر باید برسیم و اینکه بعد از اون میرسیم به قسمت کورت یا قسمت دربارمون. ببینیم ما الان فعلا به قدرت نداریم، یعنی همون نوبلیم، برای همین اینا باز نیستن. ولی خب یه دونه کنسلور داریم که بخوایم بزنیم روش، بریم روی هر کدومشون به اون افکت این پوزیشن رو به اون میگه چیه. البته اینجا پوزیشنش همه برای هر هیرویی که بخوای بذاری فرق نمیکنه، افکت همونه. فقط اینکه اگه بخوایم بذاریم بیشتر روی وفاداری طرف و همینطور در قبالش یه سری حقوقش بیشتر میشه. کاوسون رو اگه نگاه کنیم چون پدر کاو میشه و همینطور کاورن و همینطور لیدی بیان چون از خاندانش زیاد وفاداریشون زیاد نمیشه، یعنی اینا که صفرن، کاورن مثلا 6 تا، ولی جیادون 12 تا مثلا میبینیم که وفاداری میگیره. الان اگه اینو بزنن حقوقشون زیاد میشه و ما نیاز به پول داریم فعلا، و همین الان نمیذاریم، اول بازی نمیذاریم تا اینکه به حقوقمون به ثبات برسونیم. الان اینو بزنیم در این قسمت بمونه، در آینده این افکت خیلی تاثیرش خوبه. ادمینستور که باز شد اون موقع روی این مثبتش بزنیم، بریم روی هر هیروی نگاه کنیم چون اون موقع افکت فرق میکنه، هر هیرو با هیروی دیگه فرق. خب در دیپلماسی هم که اینجا میبینید دیپلماسی، حالا مثلا ما با فرض مثلا با یوان شاو بخوایم صحبت بکنیم، انتخاب میکنیم یوان شاو رو. بعد اینکه قسمت وار از اولش این که آقا ما هر چیزی رو بخوایم انتخاب بکنیم فرض مثلا ازش میخواد به ما پول بده و اگه اینو بزنی این موقع این باز میشه، اون موقع بهش به زور میگیم یا پول رو به ما میدی یا ما جنگ رو میزنیم، حالا پول یا هر چیز دیگه. این قسمت هم اعلان جنگ. اینجا هم فقط زمانی باز میشه که ما بشیم وصل یکی باشیم. مثلا ما اگه وصل یوان شاو باشیم این قسمت باز میشه و ازش درخواست میکنیم که با یک کشور دیگه بریم تو جنگ. حالا اینجا چجوریه؟ اینجا زمانی که بخوایم متحد باشیم ازش درخواست ساپورت میکنیم در مقابل فکشنی که باش تو جنگیم. و اینم زمانی که یوان شاو با یه نفری تو جنگ باشه و ما تازه بشیم وصلش باز میشه و از یوان شاو میخوایم که ما رو تو اون جنگ خودش شرکت بده. اینجا هم برعکس دیگه، ما اگر یوان شاو وصلمون باشه ازش درخواست میکنیم که بیاد بریم به جنگ کسی که باش تو جنگیم بیاد کمکمون. اینجا هم پروکسی باره که این واسه کاو بازه و اگر به این ابیلیتیش بستگی داره و نفوذش و کاری که میکنه اینه که مثلا یوان شاو رو با یه فکشن دیگه مثل لیوبه اینا رو به جون هم دیگه میندازه، یه کار میکنه که تو جنگ برن. ولی خب همینطوری منفی 75 تا از اینمون کم میشه، فعلا هم که 40 تا بیشتر نداره. اینم در واقع اگه بخوای با یکی برید تو جنگ اینو بزنی برای یوان، مثلا ما میخوام با یوان شاو برم تو جنگ، این گزینه رو بزنم، وصل های من حالا کسای دیگه یا مثل لیودا یا مثلا هر کسی دیگه وصل من باشه با یوان شاو میان تو جنگ. این دو تا هم زمانی بازن که ما مرسنری داشته باشیم، مزدوری استخدام کرده باشیم تا بتونیم که مثلا یان بایهو مزدوره استخدام کرده باشیم، ازش میخوام که اینا بیاد به جنگ یوان شاو. اینا هم که قسمت صلح تو جنگ به یوان شاو باشیم باز میشه. اینا هم که از اولیش درخواست پول، از یوان شاو درخواست پول میکنیم، این به یوان شاو پیشنهاد پول میدیم، این درخواست یه حقوقی از یوان شاو میکنیم به مدت 10 ترن و همینطور درخواست حقوق به یوان شاو میدیم به مدت 10 ترن و این غذا درخواست میکنیم به مدت 10 ترن و پیشنهاد میدیم غذا رو به مدت 10 ترن. و اینم که اگر مصطلح یا زرهی، شمشیری چیز داشته باشیم میتونیم با هم دیگه چنج کنیم. و این دوتا هم درخواست ازدواجن، یعنی این ما پیشنهاد ازدواج میدیم و اگر اینو انجام بدیم اولین گزینه اون شخصی که از طرف خاندان ما میره برای ازدواج جوین فکشن طرف مقابل میشه، ولی این برعکس کاراکتر اونا میاد جزو فکشن ما میشه بعد از ازدواج. این هم واسه زمانی که حالا فکشن حریف لیدرش زن باشه یا فکشن ما لیدرش زن باشه اونور مرد، یعنی جنس مخالف باشن بتونن با هم دیگه ازدواج بکنیم. وقتی که ازدواج کردیم از طرف مقابل میخوایم که بیا تو فکشن ما با این گزینه، اینو بزنیم خودمون میریم جزء فکشن اونا.
ولی خب اون موقع دیگه کمپینمون تموم شده است دیگه، فکشن نابود میشه. اینم زمانی که مثلا بخوایم یه سری شهرهایی که دوست داریم ازش بگیریم، این تبادل شهرامون، ولی خب بعد اون شهرها با شهر ما مرز مشترک داشته باشه تا بخوایم این گزینه رو بزنیم و باز باشه. اینم درخواست تجارته، یعنی با هم دیگه تجارت کنیم. حالا ببینید این تجارت به یه مسئله مربوط میشه، محدودیت داره. حالا ما می‌بینیم که 407 ما از این پول در میاریم، ولی خب ما راهی هم با هم نداریم برای تجارت. بینمون امپراتوری هان وجود داره، اگه می‌بینیم و دشمنمونه و هم نمیتونیم یه راه تجاری باز کنیم، بر همین اینجا بسته است. ولی یه راه دیگه که ممکنه بسته بشه اینه، ببینید اینجا نوشته ترید پارتنر 0/1، اینم 0/1. ولی مثلا کنگرونگو اگه ببینید که الان باز نیست، اون مثلا خیلی تریدش قویه، مثلا 4 تا 0/4 مثلا با یه نفر بیشتر فعلا نمیتونیم ترید کنیم تا اینکه حالا ما مقاممون بره بالاتر و یه سری تکنولوژی‌ها رو باز بکنیم بتونیم تجارتمون رو بیشتر. این قسمت هم که وصله با این گزینه از یوانشو میخوایم که وصلمون بشه، با این گزینه خودمون وصل یوانشو میشه. این گزینه زمانی که یوانشو وصلمون میخواد بشه بهش گارانتی میدیم که ما فکشنتو نابود نمی‌کنیم. اینم ازشون درخواست گارانتی می‌کنیم اگه بخوایم وصلشون بشیم. اینجا لیبریت یوانشو، یعنی که یوانشو رو اگه وصلمون باشه از وصلمون آزاد می‌کنیم. اینم اگر وصل یوانشو باشیم ازش می‌خوایم که ما رو آزاد بکنه. این زمانیه که دیگه درخواست نمیدیم. اگه وصلش باشیم میگیم دیگه وصلت نیستیم و میریم تو جنگ با یوانشو. اینم فکر کنید یوانشو وصل لیوبه، به یوانشو میگیم بیا از وصلت جدا شو، برو تو جنگ بخوش، ما پشتتیم، ساپورتش میکنیم. اینم آنکسه. یعنی چی؟ یعنی مثلا یوانشو اگه وصلمون باشه میتونیم با زدن این گزینه کل فکشنش رو نابود کنیم، کل افسراش و فرماندهاش میشن زیر مجموعه ما. ولی خب توی دنیا خیلی منفور میشیم. اگه گارانتی رو بهش داده باشیم که اصلا خیلی ناجور میشه، خیلی دیپلماتیکمون بود بقیه کشورها نابود میشه. بس اینا رو در جریان باشین. این قسمت آلیانسه. وقتی بریم مثلا گزینه اولو بزنیم اتحادی شکل میدیم با یوانشو و میتونیم افراد دیگه هم توی این اتحادمون بیاریم. تقریبا یه مجمعی ترتیب میدیم که با هم دیگه بشینیم راجع به اتفاقات هم نظر باشیم. اینم برای جنگ بخوایم با یک نفر جنگ می‌کنیم طبق افراد متحدمون رأی گیری میشه و با رأی این اتفاق پیش میاد. اینجا هم واسه زمانی که می‌خوایم یه امپراتوری تشکیل بدیم و فرم امپراتوری رو میایم اینجا میچینیم، یعنی همون اتحادیه که ولی برای امپراتوری. اینم که قسمتش که دیپلماتیک، اولیش هم که همون که می‌بینید نان اگریشن پکت، یعنی مثلا ما بزنم با یوانشو که الان داریم البته نان اگریشن پکت اینجا، اگه می‌بینید اگه نداشته باشیم این بازه میزنیم که ما با یوانشو کاری نداریم، یوانشو با ما کاری نداشته باشه. میلیتری اکسس هم اینجوریه که میتونیم توی مرزهای همدیگه نیروهامون رو حرکت بدیم. اینم کنفدریت، اینم چی یوانشو، اینم اینه که آقا با یوانشو یکی میشیم، یعنی فکشنمون رو یکی میکنیم ولی خب فکشنمون نابود میشه. اینم برعکس، فکشن رو با یکی میکنیم ولی زیر مجموعه فکشن طرف و فکشن ما نابود میشه و اینو بزنیم کمپینمون هم تمام میشه بازی. این هم زمانیه که به همونه، یعنی فکشنامون رو یکی میکنیم ولی برای امپراتور. ببینید فرق این با این چیه؟ این ممکنه یه سری از هیروهای یوانشو نیان توی امپراتوری ما، توی فکشن ما و برن زیر مجموعه ارباب دیگه ای اصلا خدمت بکنن، ولی اینجا دیگه همشون برای یه هدف مشترک عضو ما میشن. این فقط برای کاوکاو بازه که می‌بینیم -25. این باعث میشه که وقتی این گزینه رو بزنم یوانشو رو با یه فکشن دیگه ای که انتخاب میکنم میونهشون رو خوب میکنن و اگه بد باشه و این اگه بذارم میونهشون اگه خوب باشه یا هر چیزی رو بد میکنن و اینجوری میبینیم -25 رو از این نفوذمون کم میشه. دوستان این پس تا اینجا. اینم که اگه بزنیم اگه با کسی متحد باشیم این گزینه بازه که ازش درخواست میکنیم تارگت رو مشخص میکنیم، هدف رو مشخص میکنیم که بریم سمت اون هدف. اینم اون هدف رو عرض میکنیم و اینم که زوم میکنیم به هدف. حالا چیز خاصی نیست. بعد این گزینه‌های اینجا رو بهتون بگم، اینا آلیانسمونن، اینا واسل هامونن، اینم افرادی که باشون در تجارت هستیم، اینا افرادی که باشون تو جنگیم. این قراردادی هم که باشون بستیم اینجا میاد. ببینیم اگه اینا رو ضرب درشو بزنم، این گزینه رو بزنم، بهمون نشون میده با افراد چقدر خوب میشیم و چقدر روابطمون بد میشه. حالا اینکه این کارو نمی‌کنیم اول بازی رو بزنیم، احتمالاً یه چند ترنی هم نباید مثلا این کارو انجام بدیم، یه محدوده زمانی داره. مثلا من با یوانشو قرارداد تجارت می‌بندم، بعد نمیتونم 2 ترن بعد بیام همونو کنسلش کنم یا برم تو جنگ باهاش، یعنی در واقع اونو کنسل کردم دیگه. چون تازه قرارداد بستی باید حداقل 5 و 6 و 10 ترن، حالا بستگی به اون قرارداد داره، که ما بگذره از اون زمان تا بتونیم اونو کنسلش بکنیم. اینجا یه گزینه دیگه ای داریم تو همین قسمت دیپلماسی. اینو اگه بزنیم به ما انتخاب میده تو چه گزینه‌هایی رو
میخوای انتخاب بکنی، سری که وسط است اونایی که بازه رو میگه تو میخوای چیکار کنی. مثلا من میخوام با تجارت کنم، با اونایی که میتونم تو تجارت برم میاره برای من این گوشه. حالا با هم با لیو هونگ میتونم برم تجارت، هم با لیو در و اینا مسلماً ما جواب بله میدن. خب و همینطور که میبینیم تعداد نیروهاشون هم که اینجا با فلش سبز میاد از ما قدرت نظامیشون کمتره که اینا میبینین قبول نمیکنه اصلا. با اونایی که تو جنگیم دونگزو قبول نمیکنه، قدرت نیروش هم از ما بیشتره. این هم همون افراد همون دستاوردان که باقی موندهشون اینجاست. و اینجا رو اگه دقت کنین این گزینه که اینجا هست چیزیه که فکشن‌های دیگه از ما و شناخت دارن، احترامی که برای ما قائل میشه. ببینید ما الان قابل اعتمادیم، اینجا یه شهر داریم و اینا پول و غذا و این چیزامون که توضیح دادم. گزینه بعدی که مونه این قضیه ریفورم یا همون تکنولوژی، درخت تکنولوژی مونه. هر 5 ترم دور اول 3 ترم بعد باز میشه، ولی از اون به بعدش هر 5 ترم ما میتونیم انتخاب کنیم. ببینید گزینه‌ای که اینجا هست نظامی هست، اینجا هست راجع به جمعیت و غذا، این قسمت در مورد استراتژیک و جاسوسانمونه، این در مورد صنعتمونه، این قسمت هم راجع به افتخارمونه، مردم راضی نگه داریم، اینجور چیزا به دربار تقریبا بخوام یه سری ساختمونا رو بسازیم باید اینجا تحقیقش انجام داده باشیم. اینم اسپای جاسوسمونه که فعلا برای ما باز نیستش، ولی خب در جلوتر باز میشه به خاطر رنکمونه که ما نوبلیم و فعلا نداریم اسپای. اینو باز کنیم خب اسپای میتونیم بفرستیم برای مکان‌های مختلف و اونجا دستمون رو باز میکنه برای یه سری کارها، حتی مثلا کم کردن لویالیتی فرماندهایی که می‌خوایم و هر چیزی که من جلوتر براتون توضیح میدم توی بازی. اینم رکوردز کارهایی که کرده بودیم و میاره تا الان که خب کار نکردیم بیاره. اینم تریجره، ببینیم یه چقدر مثلا درآمدمونه، چقدر خرجمونه و همینطور که میتونیم مالیاتو بیشتر کنیم یا کمتر کنیم. باز به خاطر رنکمون نمیتونیم اینو دست بزنیم. و اینم قسمتی که ما اگر در جلوتر توی این کورتمون اینا رو گذاشته باشیم، این قسمت رو باز کرده باشیم، این قسمت برام باز میشه. این قسمت هر ایونتی که پیش میاد برامون نشون میده. مثلا گزینه به ما یک آیتم هایی داریم که میتونیم اینا رو بین فاوندرامون تقسیم کنیم و این هر کدوم از این اکسسوری‌ها یه سری قابلیت‌هایی داره. این قسمت پس تموم میشه، میایم به این قسمت میرسیم. این قسمت از اینجا که خب اینا پین‌هایی هستن که قرصدایی که مثلا توی این دوره اتفاقاتی که اون لحظه پیش اومده مثل لویان که آتیش گرفته است، اینا پین شده اینجا. این گزینه اینجا قسمت میشنامونه یا مثلا مأموریتامونه. اینم میاد کاراکترامونن. این قسمت هم که خود ارتشونه، هر چقدر آرمی و ارتش داشته باشیم که فعلا ما یک از 3 تایی که میتونیم داشته باشیم یه دونه داریم. خرجش هم نوشته چقدره و اینکه چقدر نیرو توشه و ساپلایش چقدره و اینکه چقدر حرکت یا فضا برای حرکت داره. و اینم تقریبا هم قدرت نظامیمونه و اینم کاراکترامون که اینجاست. اینم قسمت شهرامونه، شهرهایی که داریم نشون میده. فعلا که یه دونه چن بیشتر نداریم. این علامتی هم که اینجا هست به معنی اینکه توی این چن یه چیزی برای آپگرید وجود داره، حالا یه زمین خالی و خود دربار اصلیش. و اینجا میزان غذایی از این شهر میگیریم و میزان پابلیک اوردرمون که فعلا پابلیک اوردرمون منفی 8 میخوره. از این طرف هم درآمدی که ازش گرفتیم و جمعیتش که 300 کی. بعد از اون میریم قسمت نان فکشن هایی که ما میشناسیم، یعنی فکشن هایی که ما میشناسیم و تو این قسمت میتونیم ببینیم فرسری و ببینیم که چه وضعیتی و چه روابطی رو با ما داره. این گزینه‌ام که آقا به سمت شمال مپو میچرخونه، کار خاصی نه. اینا ترنو که میخوای تمام بشه میذاره اینجا هم که مپ بازی. میریم قسمت این که مثلا ارتش رو ببینیم. من الان این ارتش رو میذارم روش. این ارتش فعلا ریکروت نداریم چون ترن اوله این فقط دست رفت به هیچ چیزی نیست. از ترن بعد باز میشه. اینو بزنیم میتونیم نیرو استخدام کنیم. هر فرمانده 6 تا واحد نظامی میتونه، یعنی ما الان 4 تا کاکائو داره، 2 تا دیگه هم میتونه بگیره که اینجا باز میشه براش. این که میره اینجا این دو تا اینجا و همینطور ژادون هم 6 تا. یعنی ما تو هر ارتش 3 تا فرمانده میتونیم داشته باشیم که هر فرمانده 6 تا واحد نظامی میتونه داشته باشه. حالا اینکه ببینیم واحدهای نظامی با هم فرق دارن. یه توضیح راجع به واحدهای نظامی بدم. ببینید الان کاکائو کماندره، رنگ زرده. کماندرها کسی که اون اول هست فرمانده ارتش. الان خود مگه ژادون بزنن با زدن این گزینه میشه فرمانده ارتش، فرمانده این ارتشی که هستن. با این گزینه دیسبندش میکنم، میفرستمش بره با تمام نیروهاش. اینو بزنم با یه کاراکتر دیگه جابجاش میکنم و همینطور اینو بزنم خود کاراکترش باز میشه واسم. اینم که میتونم جابجاش کنم، مثلا از کاکائو اینو جداش کنم، دونه ارتش جدا اینو برای خودش بسازم. حالا اگه رو کاکائو بزنم این گزینه‌ها نکنیم که توی همه توتال وارها
بوده، این کمپ زدنشه، این آمبوشه و اینم مارششه. ولی نگاه کنید اینجا آمبوش بخوایم بزنیم یه فرقی داره با بقیه، اینه که ما باید 25% از موومنت رنجمون رو داشته باشیم. موومنت رنج چیه؟ اینه یعنی ما اگر میخوایم هر جایی حرکت بکنیم، مثلا بخوام من روی این قسمت اینجا فقط باید با این بجنگم، خب اینو زنید دقیقه. خب اینجا واجب اینو بهتون بگم دوستان، وقتی یک جنگی رو پیروز میشیم این گزینه تجدید قوا میشه، این گزینه سوپلای میشه و خب سوپلای داره، اینم گزینه زندانی رو آزاد میکنه و یه سری پول میگیره. حالا ما فعلا نیرو میزنیم. ببینید دوستان، من اگه بخوام کاکائو رو حرکت بدم، اگر رو هر قسمت کلیک راست رو نگه دارم، توی اون قسمت موومنت رنج من نگاه کنیم، این موومنت رنج چی درسته. من الان کاکائو رو میخوام حرکت بدم، ببینید درصد میزنه برسه به 25%، اینجا 25% درست میزنم میاد اینجا. وقتی برسه میتونم آمبوشو بزنم، ولی اگه 1% دیگه هم حرکت بکنم به جلو، دیگه آمبوش من بسته میشه. در جریان موضوع باش. کاکائو کماندره و تقریبا همه واحد نظامی‌ها و نوع واحد نظامی‌ها رو میتونه به استخدام خوش در بیاره، از سوار نظام، کماندار، پیاده نظام، به غیر از منجنیق که اینا فقط مخصوص استراتژیستن. استراتژیستان با رنگ آبی مشخص میشن که ما فعلا توی این فکشنمون استراتژیست نداریم. من رنگاش میبینید زرد و اینا هستش، اون استراتژیست رنگ آبی داره. کماندر پس بهترین شخص برای فرماندهی ارتش به حساب میاد. جیاودون همونطور که رنگش سبزه و جیاودون ژنرال چمپیون به حساب میاد. بزنیم یه لفظ براش بیاریم، ما میگیم اگیلیتی. از این بعد دیگه اگیلیتی، چون من دوتا بازی میکنم، اگیلیتی سبز رنگه. ببینید اگیلیتی ها یا همون چمپیون ها شخصیت خیلی خوبی برای دوئل هست، یعنی تو دوئل خیلی قدرتمند عمل میکنه و همینطور که میبینید من بازگم روی سبز رنگیش هستم، میبینید که 50% به هلسش اضافه میکنه. ولی خب فقط همین این کافی نیست تو جنگ. شما باید یک گزینه دیگه هم کنارش ارتقا بدین. حالا یا مثلا قرمز رو ارتقا بدین یا به هر مثلا خاکستریه رو ارتقا بدین. ببینید این که مال استراتژیسته، همونطور که می‌بینید که آمونیشن میده به کماندارها و همونطور که اینا مورال میده و برای فرماندهی. پس ما ژاودون رو می‌دونیم که چمپیون. بعد از اون میرسیم به سنتینل ها. سنتینل ها خاکستری رنگن، قدرت اینشون زیاده که اون باعث اینکه میدیویشن میدن. اونها هم خوبن تو دوئلا، ولی باید کنارش یا این سبز یا قرمز داشته باشه، وگرنه شخص فقط همین یک دونه قدرت رو توی یه مقصد داشته باشه به درد نمیخوره. قرمز اگه زیاد باشه درست قدرت جنگ خیلی زیاده، ولی همون جوری هم خیلی ست کمپ هست. سنتینل ها هم اینجوری هستن و همینجوری چیزای خاص خودشونو دارن. بعدش میرسه قرمز ها ونگاردن و ما بهش میگیم استرنج. اینا دمیج قوی دارن و معمولا قرمزها فرمانده های سواره، یعنی شما وقتی ژاویونو من اینجا به استخدام خودم در بیارم، میتونه واحدهای نظامیش سواره باشن و سوارهای بهتری میتونن استخدام بکنن. ولی سبز رنگا چیا رو میتونن استخدام بکنن؟ نیزه‌دارهایی که سپرهای خوبی دارن، فرمیشن خیلی خوبی هم برخوردار میشن و تقریبا اون جلو وای میسن و سپرن دیگه واسه خودشون. پس استراتژیست یا آبیا، کماندار و منجنیق، سبز رنگا نیزه‌دار و سپر، سنتینل ها که خاکستری رنگن بیشتر میلیان و شمشیر و سپر دارن و کماندارشون هم میتونه تو ابیلیتیشون یه سریاشون میتونه با ابیلیتی هاشون که اینجا باز میشن میتونید کماندار خوبی هم داشته باشن. قرمز ها هم یا استرنج ها هم و سوار. زرد هم کلا از همه چی برخوردن غیر از منجنیق. اینا پس از فرمانده. راجع به شهرها که بریم رو شهر بزنیم، از این قسمت میتونیم ما ارتقای شهرامون رو بدیم. این یه استان، اگه این دو شهر رو بگیریم یه استان رو کامل میکنیم، استان چنو، و ما بخوایم یه جایی ارتشی شکل بدیم ریز آرمی بزنیم. اگه این دو تا جا هم من داشته باشم، گزینه بالاش ریز آرمی میاد و من میتونم ریز آرمی میتونم به از اون شهر من ارتشمو شروع کنم به ساخت. یه دونش که اینجاست، یه دونش هم اینجاست. گزینه اول که ارتقاء، گزینه دوم که خراب کردن اونجاست. ساختمان‌های سبز رنگ ساختمان‌هایی که مربوط به پابلیک اوردر و غذا و جمعیت. ساختمان‌های توسی رنگ مربوط به صنعت. ساختمان‌های آبی رنگ مربوط به ایکس پی کاراکتر. مثلا این گزینه اسکول ایکس پی میده به کاراکترامون توی مجموعه‌مون که می‌بینید مثلا مارکت پلیس تریده 10% به تریدمون بیشتر کمک میکنه. قرمز ها هم رابط نظامی داره. مثلا الان اگه دقت کنید که 5 تا سوپلای به فرماندهمون میدن و همینطور از گریسون های خوبی برخوردار میشه. تو قسمت زرد رنگ هم بهمون پرستیژ میده و همینطور درآمد و پابلیک اوردر و اینجور چیزا که خودتون باید کم کم اینا رو یاد بگیرین دیگه. این قسمت رو ببینید اسیگمنت هم ما داریم برای زدن. ببینید ما یک داره. حالا مثلا ما بعدا میتونیم ارتقا بزنیم چندی میشه. اینا هر کدوم کارهای خودش داره. کسایی که ببینید تو ارتش نرد بشن
باشن و توی کورتمون باشه. این مثلا یه 15% استخدام ارتش هزینه‌اش کمتر میشه، همینطور منفی 6 تا رزرو غذامون هم کمتر میکنه. ولی این برمیگرده میگه کانستراکشن کاستمون رو و 10% کم میکنه، هزینه ساختمون رو 10% تو این شهر کم میکنه. پیسانتری چیه؟ درآمدی که از خود مردم به دست میاد. پس اینا اسیگمنت هایی که راجع به هر شهر میتونیم جدا اسیگمنت بذاریم. ببینیم هر شهر یه سری بافایی هم داره. حالا این شهر فعلا بافش که فود و اینجور چیزاست. مثلا یه سری شهرها مثل اینجا قسمت پنچن اینجا رو ما نرفتیم، یه سری باف داره چون تمپله تقریبا یه جور مثل عبادتگاهه، یه سری بافایی مثلا وفاداری رو زیاد میکرد اینجا و اگه اینو بگیریم شهر رو داشته باشیم وفاداری کاراکترامون رو زیاد میکنه نسبت به ما. پس ببینید هر شهری بافی بخوایم پایتخت رو عوض کنیم نوشته موو کپیتال میتونیم بزنیم، ولی خب هزینه زیادی باید بدیم و اینم که هنوز بر ما باز نشده. ادمنستور که گفتم تو کورت میتونیم پیدا کنیم و بذاریم اینجا. اینم که ساختمون هاشون نشون میده، ساختمونی که داره و به کجاها ختم میشه. توی بازی یه سری ایونت ها میاد که میشه با اونا کاراکترتون یه سری رفتارهایی پیدا میکنه. اینجا رفتاراشه. مثلا اگه دقت کنین این رگلسه. یعنی چی؟ یعنی بی‌محابا توی جنگا میره جلو. اینا مثلا دیوتیفوله این چی؟ یه وظیفه شناسه، طرف به وظیفه و همینجوری یه سری بافایی بهش میده. حالا توی ایونت که پیش میاد بین دو تا کاراکتر شما مجبور میشین یه دونه گزینه رو انتخاب بکنید که اون رفتار رو به اون شخص اضافه میکنه. اینجا هم اگه نگاه کنیم نشون میده اینا در گذشته چه اتفاقاتی براشون تو فکشن‌های دیگه، مثلا اگه از یه فکشن دیگه اومده باشه تو لویالیتیشو به ما نشون میده که از سال 189 با فکشن کاکائو بوده. این آپکی بشه یعنی به خدمت گرفتنشه. وقتی میخوایم به خدمت بگیریم با ارتشش 476 تا پولشه. اینم حقوق خود این جنرالمونه، اینم قابلیتاشه، اینم عکس استوری هایی که ما میتونیم اینجا براش انتخاب بکنیم و همینطور فالوور هایی که میتونیم بذاریم و اسمشو میتونیم چنج بکنیم و این وسیله‌شو اینا رو که میتونیم چنج بکنیم. اینجا هم که نوشته لولش چنده و ما میتونیم اینجا مثل قدرت‌های مثل همون استرنج و ابیلیتی و اینا یا همون رنگ قرمز و اینا که گفته بودم به اونها اضافه میکنه. دوستان اینجا رو اگه نگاه کنیم افکت های این جنرال ها رو ما نشون میده که توی ارتش چه افکت هایی داریم. شیلد وال داریم، اسپیر وال داریم و انواع اقسام چیزهای دیگه که ما توی این چی داریم. آرمی افکت چیه؟ ارتشمون چی داره؟ 5 تا مورال داره، 30 تا سوپلای داره. اینا مال جنرال افکت، اینا مال ارتش افکت. دوستان یه موضوع دیگه میمونه اینا که اینکه 35 سال اینجا سه نشون زده. ببینید ما موسو رو هر قسمتی نگه داریم داشته باشیم. اون زیر نوشته آمبوش ساکسس چانس که بعد نوشته مثلا جنگل تو فورست. تو این قسمت ما شانس اینکه آمبوش بزنیم به انمی 80%. اینجا مثلا نگاه کنید 45%. نگه دارین هر جایی بخواید آمبوش بزنید. اینجا موقعیت نظامیتون خیلی مهم میشه توی جنگاتون، باید به این چیزا دقت کنید. دوستان اگر سوالی چیزی دارین حتما بگین، نظراتتون رو تو کامنت ها بهم بگین، من جواب میدم. دیگه همه چیز رو تقریبا توضیح دادم. ممنونم که همراهمون بودین. تا دیدار بعد، بدرود.